تنها در جنگل‌های دورافتاده سوئد 8 شرکت کننده باید توی سخت‌ترین شرایط در برابر طبیعت وحشی برای بقاشون تلاش کنن و توانایی‌هاشون رو در برابر گیاهان سمی، حیوانات وحشی و بلایای طبیعی محک بزنن. هر کس که بعد از پایان 5 روز هنوز توی چالش بمونه و بیشترین امتیازات روزانه رو به دست بیاره، برنده نهایی این چالشه. در گروه‌های 2 نفره، بدون حضور تیم فیلمبرداری، بدون تماس با همدیگه و کاملا عایق از دنیای بیرون. انسان در برابر طبیعت. واقعا من چرا دارم چه این چالشی رو میگیرم؟ دیگه واقعا داره به اینجا میرسه، دارم با آخر میرسم، دیگه نمیتونم. من خیلی بارون رو دوست دارم ولی الان نه، الان از بارون متنفرم. روشن نمیشه. ما که حالا خیلی اوضاعمون خرابه، داریم مریض میشیم، همینم گوش درد داره، گلو دردم داریم. صورتی بودنش اینجا اصلا معلوم نیست ولی خیلی حسن خوشگل صورتیه. صبحتون بخیر باشه. تازه خورشید اومده، اینو مطمئنم. دیشب شب خوبی بود، گرفتیم خوابیدیم تونستیم، ولی پشه ها پدرمون رو در آوردن. نمیدونم صورتم تا چه حدی معلومه ولی تیک کم کردن. با اینکه همین کیسه خوابمو کلاه داشت کشیدم سرم، اینشو بستم، یعنی واقعا فقط همین یه تیکه معلوم بوده که زدم چون جا به جا شدم. میخواستم یه تیکه سوراخ باشه که بتونم تنفس کنم، دیگه از اون بود. همین الانش با صدای پشه واقعا نتونستم بخوابم و اینکه خیلی کلافه شدم دیگه گفتم آدم باشه برم تور ماهیگیری رو بیارم ببینم میتونم ماهی بگیرم یا نه. شب خیلی خوب بود، یعنی ترسناک نبود. مگه میشه جنگل ترسناک نباشه؟ ولی اوکی بود، ما گذروندیم، ولی سختیش خرس نبود بیشتر برای من پشه بود. حالا فیفی هنوز خوابه، همین الان هم اینجا پر پشه است. آتیشمونم تا نصف شب آتیشمونم تا نصف شب روشن بود، بعد دیگه خاموش شد. ولی انقدر کیسه خوابمون گرم بود و اینا دیگه گفتیم ولش کن. باز بعد روشنش میکردیم برای حیوان و اینجور داستانا، ولی خیلی خسته بودیم. بریم صبحمون رو پر انرژی شروع کنیم. ببینین تیکه پارم کردن، یعنی تو کل سرم پر از این جای پشه است و قشنگ دارم میمیرم. جدی میگم خیلی عذاب آوره. فیفی همچنان خوابه، خیلی گشنمه. میرم یه ذره بلوبری جمع کنم تا فیفی بیدار شه. و اینکه داره بارون میاد. آتیشو دوباره روشن کردم، فکر کنم یه نیم ساعتی وقت بود چون دوباره همه چوبا خیس شده بود چون دیشبم بارون میومد و روز دومه. یعنی شرایط یه سر چیزاش سخته که اصلا فکرشو نمی کردم هیچ وقت این موضوع سخت باشه. میدونین اصلا خیلی عجیب تر از اون تصورم بود، ولی به همون سختی بود که فکرشو میکردم. حالا دیگه آتیشمون اوکیه، همینطوری که میبینی زیرش هم یه ذره زغال شده. 1-2 تا کنده میذارم، بعد میرم بلوبری جمع میکنم. سختی های این چالش تا امروز کفشمه، خیسی کفشم همچنان خیس بود و اینکه آتیش روشن کردم. حالا بهتون نشون میدم کفشم در بردم با جورابمو سوزوندم، ولی جوراب و کفشم خیس بودن دوتایشون. پشه ها دیوانم کردن، یعنی علنا من نخوابیدم، نه ترس خرس و اینا، ولی امروز صبح صدای نمیدونم گرگ بود، روباه بود، یه گله بودن هی داشتن صدا در می آوردن، اونم ترسناکش کرده بود. اینا بود دیگه. ببینیم روز دوم چیه. امیدوارم بارون شدید نشه که آتیش ما هم از بین نره، وگرنه یخ میزنه. یه چند تا پشه دیوس هستن نمیذارن بخوابیم. من 3 تاشون رو الان کشتم، بازم از سوار من تو هم میان. اوی ستونه رفتی تو کلیه من. جدی؟ خب بیان برتر جا داری. تو رفتی تو بیا نگاه کن، پشه اینجاست.
شرف سرویس هم کرد از دیشب، حتی کمرم هم زدن. بعد خیلی دوست دارم بخوابم ولی نمیذارن دهن سرویس ها. تا میام بخوابم صبحتون بخیر. من از هر چی پشس متنفرم، خیلی بد متنفر شدم. قبلا من به خودم میگفتم که مثلا چه میدونم این پشس بیاد خونمون بخوره، چه میدونم تغذیه کنه، مثلا برام مهم نبود. ولی از امروز به بعد من هر پشه‌ای رو ببینم دهنشو سرویس میکنم. دیشب من خواب بودم تا صبح بالا سرمون پشه بود. بعد جوری بود که مثلا من فقط یه قسمت از بدنم باز بود. خب نمیشه دیگه، یعنی هر شب کیسه خوابم ببندی یه قسمت از بدنت بازه. بعد تو همون قسمت از بدنم 20 تا پشه می اومدن نیش میزدن. بعد من هر چند دقیقه یه بار خب بعد بلند میشدم اینجوری پشه ها رو میپروندم و اصلا نذاشتن درست بخوابیم. ولی خداییش جامون خیلی خوب بود. قبول داری آرمان؟ کفش خیلی صاف و خوب بود. چادر یه ذره سقفش کوچیکه که امروز به احتمال زیاد تغییرش بدیم. ما سقفش رو از قصد کوچیک ساختیم چون که اولش فکر می‌کردیم که از چادر استفاده نمی‌کنیم، از جلبک و اینا استفاده می‌کنیم، ولی چون که از چادر استفاده می‌کنیم دیگه چادرمون هم بلنده، میتونیم سقفش رو بیاریم بالاتر. یه نکته دیگه هم که من الان دارم بهش پی میبرم، چون که ما غذا نخوردیم، تقریبا 24 ساعت ما هیچ غذایی نخوردیم، فقط بلوبری و آب خوردیم. و یه نکته که برای من جالب بود، کفشو می‌خواستم ببندم، یعنی یه کاریه که خیلی آسونه ولی برای من خیلی سخت بود چون اصلا انرژی نداشتم. یعنی به زور من تونستم دو تا کفشمو پام کنم و ببندم و قشنگ دارم حس می‌کنم که هر روز انرژیامون داره میره. فقط امیدوارم که تا روز آخر بتونیم دوام بیاریم. و مهمترین چیز الان برای ما اینه که بریم چه می‌دونم یه صبحونه دوباره بلوبری لوت کنیم، بلوبری بزنیم به بدن و امروز باید سعی کنیم که ماهی بگیریم. الان تقریبا یه دقیقه است که ما داریم دنبال صبحونه می‌گردیم و نگاه کنید خودتون تو این دقیقه تونستیم اینقدر بلوبری جمع کنیم. واقعا ما چقدر خوشبختیم. اگه بلوبری نبود الان من و آرمان همدیگه رو داشتیم می‌خوردیم. ولی ببین الان دلم حواسه چی کرده؟ چی؟ املت. وای. یه دونه کاپوچینو بچه‌ها، کاپوچینوی خوشمزه با یه دونه املت، چای هم اوکی، چای املت هم اوکی. من دوتاشو راضیم. بعد املتش هم با گوجه باشه و فلفل دلمه با نون لواش. وای املت که بدون نون لواش نمیشه. بچه‌ها اینم از صبحونه امروزمون. واقعا چه زندگی لاکچری ما داریم. بلوبری فکر کنم توی آلمان تقریبا کیلویی 20 رو باید باشه. من حالم دیگه از بلوبری به هم میخوره. داشت زندگی همینه دیگه. آدم حتی اگه بهترین چیزا هم داشته باشه کافی نیست بعد یه مدت. یعنی همیشه آدم باید بالانس رو نگه داره. نه مثلا فقط بلوبری نمیتونه ما رو تا ابد زنده نگه داره با اینکه میوه خیلی کمیاب و گرونیه. دیشب دهنمون سرویس شد. من اصلا نتونستم ویدیو بگیرم، انقدر استرس داشتم. صدا می اومد دیشب، صدا حیوان می اومد، صدا پا می اومد. بعد سرد بود. این کیسه خوابار مهران رفته ارزون ترین رو گرفته تو این چالش که ما زجر بکشیم بیشتر. ولی چرا این کارو کرده؟ بعد آقا یخ که زدیم همه کار شد. در مجموع بگم از دیشب حدودا فکر کنم یه 40 دقیقه یا شاید کم نیم ساعت خوابیدم، ولی علی همه رو گرفت خوابید. مراقبم شد. همش صداش میومد. بعد من وسط دیشب دستشوییم گرفته بود، همه جا تاریک. گفتم الان پاشم یه ایوونی، بعد وقتی میاد یقه‌مو میگیره دیگه 100%. بابا منم حاجی نمیدونم چند ساعت خوابیدم. الان فکر کنم صبح زوده، مثلا ساعت بعد مثلا بین 6 تا 8 بعد باشه تا جایی که حالا حدس میزنم. ولی من شاید مثلا بگیم مثلا 10 شب تا الان مثلا ساعت 7 صبح همه رو خوابیده. 8 ساعت 9 ساعت من شاید همین 2-3 ساعت خوابیدم. 2 ساعت علی همه رو خوابید. بعد هیچی چت نگو حاجی اینو 2 ساعت بیدار. خیلی سرده. من خیلی از شدت سرما بیدار شدم. من هنوز الان دارم میلرزم. بعد علی رو بیدار کردم. شدت سرما با پشه حاجی. گفتم حاجی نخواب تا من دستشویمو بکنم. بعد خدایی من اصلا جرئت نکردم پشتام ببینم اینجا رو ببینم. بعد اون طرفو میدیدم یه عجیب غریب بود واسم تو شب. نمیدونم چه جوری بهتون توصیف کنم. واقعا بدجور بود. با جوراب از این کیسه خوابه پیاده شدم همینجا دقیقاً همینجا یه دقیقه داشتم دستشویی میکردم تمومم نمیشد. خلاصه چی همون راهو بدون اینکه به این ور اون ور نگاه کنم برگشتم و دوباره گرفتم. نخوابیدم ولی درست کشیدم. در کل دهنمون سرویس شد دیگه. الانم نمیدونم چیکار کنیم. واقعا خیلی سرده. سرما بدتر از اون بیشتر تاثیر داره که ما هیچ نخوردیم و اصلا واقعا خون تو بدنمون جریان نداره. حتی من پام خیلی یخ زده بود. چرا؟ چون به این سمت بالا آویزونه. بذارتون نشون بدم. به این سمت بالا آویزونه و هرچی خون هستش میاد به سمت پایین و عملا خیلی پای من انگار بی‌حس شده بود دیشب. انگار سلاخمون کردن آویزونمون کردن. میخوام
آجی خیلی بدجوره از جلوهای پا میگیره چون خون نمیرسه. آره واقعا خیلی بد، خیلی سرد بود، خیلی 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 سرد بود. آقا ما همین الان که میخواستیم شروع کنیم کارا رو انجام بدیم و پاکت دومو یعنی روز دومو باز کنیم، یه بارونی گرفته که اصلا باور نمیکنید. فکر کنم شدیدترین بارونیه که من تا الان، اون اینجوری نیست که من مثلا بگم خیلی شدیدترین بارونیه که تا الان دیدم، ولی شدیده دیگه، خیلی داره بارون میاد. ولی پاکت دوم باز کنیم، بریم دومی هم باز کنیم. قبلش هم بشاشم. بله خیلی دشویی. شماره یکیش هم اینجا سخته، فرض کن دیگه شماره 2 چه اوضاع داستانه. این چاقو هم که همیشه باید دستمون باشه و داستانی شد اره‌ای بزنیم حیونا رو دفاع کنیم از خودمون دیگه. آره ما صبح بلند شدیم و دیدیم که واقعا هوا خیلی بده، یعنی باد میاد و ابری هم هست، احتمال بارندگی امروز 100 و اینکه آتیشمون هم خوابمون رفته بود، خاموش شده بود. خدا رو شکر اون کنده بزرگه یک کم آتیش تهش مونده بود که تونستیم با همون روشنش کنیم. خیلی هم عالی. صبح بلند شدیم دیدیم آتیش خاموش، یه ذره از کنده روشن مونده، با همون یه ذره ببینیم چه آتیش درست کرد. از خوبیش اینه که اینجا درخت کاج داره، کاجم چون چربه زود میندازیم تو آتیش زود میسوزه. داداشم رفته داره بلوبری جمع میکنه که یه چایی با بلوبری بزنیم گرممون بشه. منم باشم برم میخوره چوب موب بیارم، بعد پناهگاهمون رو ارتقا بدیم، بعد بریم سراغ چالش روز دوم. همونطور که میبینیم بارون خیلی شدیدتر شده. من نرفتم بلوبری بچینم، گفتم که برای اینکه من برم فیفی هم خوابه، اون وقت چیز میشه، آتیشم خاموش میشه، تو این بارون بدبخت میشیم، عمرم بتونیم دیگه آتیش روشن کنیم. الان اومدیم سریع بلوبری بکنیم و یه چیزی بخوریم. روز دوم شروع شد، اشکال نداره که بعد خوابیدیم، اشکال نداره که پدرمون رو بردن، اشکال نداره که کفشم پامو داره میزنه چون جورابم نازکه، اشکال نداره جورابم سوزوندم، پاهم اینجوری نوکه انگشتام بیرونه و اشکال نداره کفشم خیسه. من یه چند تا دونه کندم، خیلی کوچولوام، ولی خدا رو شکر که همونطور که میبینین بلوبری اینجا زیاده. اون قرمزم خوردنی هست ولی من ریسکش رو اصلا نمی کنم، برای اینکه نه قرچ میخورم نه اینجور چیزا رو، فقط بلوبری میخورم، زغالخته میخورم، چیزایی که کاملا میشناسم. یعنی نمیخوام به خاطر مسمومیت و اینا از چالش برم. این همه سختی نکشیدم که مسموم شم برم. خب بچه ها، روز دوم، سلام به همگی. داریم بریم بلوبری جمع کنیم، یه ذره انرژی بگیریم. دیشب من از کمردرد مردم. فکرشو بکن روی تخت چوب بخوابی، بعد همش هم بالا پایینی داره. وای ببین 20 بار از خواب پا شدم از کمردرد. ولی یه چیز خیلی جالب، من جوری که خوابیدم اصلا نمیدونم تا حالا اینطوری نخوابیده بودم، انگاری که بیهوش شدم. فکر میکردم که هر مثلا 5 دقیقه بلند میشم از ترس، ولی اصلا اونجوری نبود. من که بیهوش شدم، فقط پانیز بیچاره یه ذره صدا اذیتش کردن، نتونست درست بخوابه، ولی من که قشنگ بیهوش شدم. هر دیگه کمردرد دارم دیگه. الان داریم میریم سربالاییه، من پشت دوتا پام زخم شده، انقدر دیروز راه رفتیم. یه بارون عجیبی هم داره میاد، خیلی ملوه ولی اذیت میکنه، یه جوریه داره که یخ میخوره به صورتت. خب بلوبری ها کجا بودن؟ بلوبری ها کجا؟ هانا ای بابا، دیروز راه میرفتم پام میرفت رو بلوبری فقط، حالا الان که میخوام نیست. فکر کنم همین طرفا باید باشه. اینا بلوبری نیست، یه چیزای میوه قرمزه، من نمیدونم اینا قابل خوردن یا نه، واسه همین اینا رو دست نمیزنم. فکر کنم آفرین اینا بلوبریه. بذار برم که زیاد باشه، اینجا خوبه. بچه بعد از یه عالمه تلاش زیر بارون خیس شدم، تونستم انقدر بلوبری جمع کنم. حالا نگران آتیشمونم، برم با آتیشمون یه رسیدگی کنم ببینم پانیز کجاست، چقدر بلوبری جمع کرده. اینا رو بشوریم بخوریم، فعلا یکم انرژی بگیریم،
و بعد دوباره بیایم بچینیم. یک جوری کمرم درد میکنه اصلا باورتون نمیشه. بارون خیلی شدید شد. سری بزن برم ببینم آتیشمون. وای آتیشمون خاموش نشه. شدت آبو وای داره خاموش میشه وای لعنتی. چه به موقع رسیدم. تازه یه اتفاق دیگه هم افتاد. میبینین اینا رو کیسه خوابامونه. این گیاه زیرمون خیس بود، کیسه خوابمون زیرش خیس شده. ولی من صبح که پا شدم آتیش روشن کنم انقدر خسته بودم یادم رفته بود کیسه خوابم بالای کلاهش رو ببندم. توش بارون اومده و کیسه خوابم خیسه. چالش در چالش. فیفی بیاد ببینیم که چالش روز دوم چیه. ولی خدا رو شکر آتیشمون برپاه چون خیلی سرده هوا. خیالم از آتیش راحته. یه ذره کندم نصفش رو ریختم ولی اشکال نداره، فیفی میکنه، من حواسم به آتیش. اما نتونستیم ماهی بگیریم و یعنی که امروز فقط باید بلوبری بخوریم. چه دریای آرومی، چه آرامشیه. تو دریا که نه دریاچه، ولی خدا رو شکر هوا طوفانی نیست و دریاچه آرومه، یعنی بهترین تایم برای ماهیگیریه. منم برم تور رو تست کنم. البته من تور رو دیگه نمیبینم، برم تور رو بکشم بیرون ببینم آقا چیزی گرفتیم یا نه. اوه ببینم تورم کجا رفته. وای خدا رو شکر. من فکر کردم تورم به این سنگای اینجا گیر کرده. الان من خودم توی تور گیر کردم. وات فاز بچا گند زدم، حواسم نبود. توی نخ ماهیگیری گیر کردم. ای بابا همه رو باید در بیارم که اگه حواسم نباشه امکانش هست بکنم توی آب. بعد یه نکته این از انگشت منه که دیشب یه تیکه از تنه درخت رفت داخلش، خون میومد تا دیشب ولی خونش بند اومده، ولی الان هر جا رو که لمس میکنم خیلی درد میگیره. یعنی حتی با این انگشت من اگه بلوبری بچینم درد میگیره، ولی دردش جوری که آدم میتونه تحمل کنه و چیز خیلی مهمی نیست. خب اینم از تورمون. ببینیم که چی گرفتیم. احساس میکنم یه ذره سنگین شده ولی احساسم غلطه. اوکی اینم از تورمون بچه‌ها. فکر کنم چت ترین کیفیت تور رو من گرفتم، یعنی با این هیچی نمیشه گرفت. خب بچه‌ها ما صبحونه رو خوردیم، باز بلوبری خوردیم چون به جز بلوبری چی دیگه نتونستیم پیدا کنیم. دیشب خیلی بد خوابیدیم یه جورایی ولی خوب بود، از سرما و یه ذره بارون هم گرفت درمون بودیم، ولی خود تصمیم گرفتیم که عوض کنیم سیستمو. یه ذره پنت هاوس توریش کردیم، یه ذره آوردیم بالا. بعد اینجا هم 2 چوب گذاشتیم که اگه این وسط آب جمع شد بتونیم آب و بارون هم بخوریم. الان داره بارون هم میگیره، تنها کاری که باید بکنیم اینه که چادر روش بذاریم و تمام. بعد از تقریبا 20 دقیقه ببینید که چی ساختیم. بچه‌ها الان کلی جا داریم این داخل و من حتی یه دونه چوله‌باسی هم درست کردم که بتونم کاپشنمو اضافه کنم. تجهیزاتمون، تشک خوابمون. بعد از اینجایی که چادرمون کوچیک بود مجبور شدیم اون پشتو با چوب و سنگ ببندیم که حالا خرگوشی، موشی، روبایی چیزی نتونه بیاد داخل چادر. و این قسمت از چادرم بازه و اینم برامون زیاد مهم نیست. دیشب هیچ حیوانی سمتمون نیومد، امروز هم امیدوارم نیاد دیگه. بچه‌ها هوا رو ببینید، هولی شت. دیروز هوا آفتابی و خوشگل بود، امروز از وقتی که من بلند شدم تا الان داره بارون میباره. یعنی من تقریبا خیس شدم. خب حالا که از خواب بلند شدیم، صبحونمون هم خوردیم، وقت اینه که چالش روز انجام بدیم و امروز روز 2. خوشحالم که تا امروز تونستیم اینجا دوام بیاریم. بریم برای چالش روز دوم ببینیم که چالش روز دوممون چیه. داش میشد از این بسا استفاده کرد، توش قشنگ میشد بلوبری جمع کرد ولی اجازه نداریم. چالش امروز 1. از امروز تا چالش روز بعد بدون کفش و جوراب سپری کنید. فقط اجازه دارید از وسایلی که توی طبیعت پیدا میکنید برای خودتون کفش درست کنید. 2. از جونورا و حشرات اطرافتون عکس بگیرید. جونورا نباید تکراری باشن. فقط تا آخر امروز وقت دارید و بابت هر جانور 2 امتیاز بهتون داده میشه. من شب از اینجا بلند شدم رفتم اینجا دستشویی، این کاجا که رو زمینن پای منو ترکوندن.
خب بعد شما فرض کنید بدون کفش توی جنگلی که پر از سنگ، پر از چوبه و پر از بوته است. الان غذا ما می‌خوایم لوت کنیم، بعد بریم بین بوته‌ها که خیسه، بعد بدون کفش اصلا نمیشه. خب بچه‌ها این از کفشم، اینم از جورابم بچه‌ها دیزاین هندونه است، خیلی هم خوبه. اینم مال بلوبریه، یه دونه بلوبری افتاده بود توی کفشم و کل زندگی ما یه جورایی آبی کرد. آرمان تا فردا با این کفشا خدافظی کن. دهنمون سرویس حاجی. ببین نه چوب میتونیم بریم بیاریم لوت کنیم، نه میتونیم بریم بلوبری بچینیم. واقعا دهنمون سرویسه. ولی این چالش رو انجام میدیم. چرا؟ چون که دیروز هم ما از چادر استفاده کردیم، 5 امتیاز کمتر گرفتیم و امروز حداقل باید این چالش رو انجام بدیم تا حداقل یکم امتیاز بگیریم. نگاه کنید بچه‌ها. یه دونه بلوبری افتاده بود توی کفشم. دهن کفشمو سرویس کرده بود. اینم از آرمان و این کفشا رو دیگه ما میذاریم کنار و تا فردا هیچ استفاده ازشون نمی‌کنیم. روز دو حدث چیه علی؟ برای روز دوم 100% از سخت‌تر از روز قبلی باشه نمیدونم. احتمالاً من هم هست. آخه خیلی سخت بود دیروز سر بلند کردن. امروز اگه اینجوری بارون باشه خب دهن آدم چالش میشه، یعنی همینجوری درست بکنه. همینجوری شانس من که امروز روزی اوکی باشه که با اینکه بارونه، ولی که اوکی. امروز تا چالش روز بعد بدون کفش و جوراب سر کنید. فقط اجازه دارید از وسایلی که در طبیعت پیدا میکنید برای خودتون کفش درست کنید. 10 امتیاز. 2 از جانوران و حشرات اطرافتون عکس بگیرید. جانورها نباید تکراری باشن. بابت هر جانور 2 امتیاز بهتون داده میشه. فقط تا آخر روز وقت دارید. ببین عملا چالش روز اول که ما الان نمیتونیم انجام بدیم چون که خیلی سرد و بارونیه، سرد و گلیه. من عمرن این کارو انجام من پام در واقع اصلا یخ میزنه، انجام نمیدم. دومم از جانورا و حشرات میتونیم عکس بگیریم. آره میتونیم عکس بگیریم. میتونیم اینجا بریم بچه واسه صبونه باید اول بلوبری رو جمع بکنیم. میتونیم سرا مثلا گنجیش که نمیدونم پشم به عنوان جونور حاجی حساب میشه ها. از جانوران و حشرات. آره پشم فقط تکراری نباید باشه دیگه. از کلی حاجی آره راست میگی. ما بی‌نهایت میتونیم چیز کنیم، عنکبوت و فلان و بیسار. من نظرمه ما که 10 امتیاز رو نمیتونیم بگیریم چون من کفشامو در نمیارم. آره بیا انقدر از حشره عکس بگیریم که اینم جبران کنیم امروز. اوکی بریم. خیلی به سرام که داریم بلوبری جمع می‌کنیم. ببین الان این مسئله که هست چون داره بارون داره میاد، خب الان حشره زیاد اینجا نمیتونه باشه. آره وای حاجی فکر کنم این کسی که این چالش‌ها رو چیز کرده قشنگ میدونسته قراره چه اتفاقی بیفته، کی بارون بیاد کی نیاد. یه کاری کرده شانسیه. بابا اینجا واقعا شانسه، تو نمیتونی پیش بینی بکنه هفته دیگه بارون چجوریه. زده مثلا کل هفته بارونیه ولی ممکنه عوض شه. آخه ببین دیروز که هوا خوب بود این چالش کفش نبود، بعد حشره هم زیاد بود این چالش عکس نبود. امروز که بارون اومده و هم سخته بدون کفش هم حشره پیدا کردن سخت شده، این دوتا چالش رو برای ما گذاشتن. بچین بلوبری. حاجی اینجا کلی سرام بچه بلوبری هستش. به نظر نمیدونم من الان فعلا انرژی دارم ولی حاجی نمیدونم شب خیلی گشنم بودن، اصلا از گشنگی داشتم بیدار میشدم. البته الان یکم کمتر شده ولی خب آره الان نمیدونم من اصلا از گشنگی نمیخوام. بالا پایین میشه گرسنگی. مثلا الان به من یه کاسه دونر بدی واقعا شاید نمیتونم بخورم. من فعلا همیشه احساسی دارم. البته چون من همیشه از خواب بیدار میشم صبح. راست میگی. 2-3 ساعت اول اصلا هیچ نمیتونم بخورم. گرسنگی خیلی داره اذیتمون میکنه. حاجی اصلا من هیچ حشره نمیبینم. بابا من همیشه دم مثل عنکبوت اینا میدیدم، الان هیچی به هیچ. اوه یاش حاجی عکس بگیر. ای رفت. وا ای شت. حاجی تو دوربین دم دستت باشه عکس بگیری. روشنش بذار تو حالت عکس. ببین اینجا تار عنکبوت ببین خودش هست. من دیدم اونورم تارش بود، خودش نبود، خودش رفته بود خونه. صاحب خونه کجایی؟ بیا ازت یه عکس بگیر. بابا یه دونه. بگی معلوم نیست. خب بگی خیلی چوس اصلی بگی. پشه اصاره ببینم. خب 2 امتیاز ایزی پیزی. جدی بچه‌ها یادونه بچه پشه ریزیدیم. حالا خیلی سخته فکر کنم زوم بکنه کسی میخواد بررسی بکنه ببینه. حالا کی میخواد نژاد این پشه رو چیز کنه؟ آروین یا نه؟ آروین از پس آروین همیشه در میاد. سگم بزنی الان نمیاد بیرون. ما اینجا داریم بلوبری میچینیم مثل این مادر بزرگا تو مزرعه. بچه اینجا خیلی بلوبری گنده مونده یمینی همش گنده سرشه که اینجاست. علی بیاین اینجا رو ببینی. مشتی چیه؟ یا لامه تاره بعد یا لامه حشره. دو
اما انواع اقسام حشرات فرق داره. عنکبوت بچم بگی آمد دیدمش. اینجا هم یه تار عنکبوتی هست ولی هیچی روش نیست. 6 امتیاز بهمون داد. آره یه 6 امتیاز بهمون داد. این که کرمی مرمی چیزی نمیبینی؟ حاجی انگاری میبینی جنسش انگاری مثلا کاور پشم انگار. نه انگار مثلا چه میگن ساخته مصنوعی. آره دقیقاً. کم ناموسن تو اینجا نیست حاجی. نمیشه اینجا کم نباشه که. بعد از یک ماجراجو کوتاه و ریزی بالاخره رسیدیم به خونمون. خدای هیچی مثل خونه خود آدم نمیشه. مشکل از دور ببین قشنگ. یه ابهت خیلی خفنی داره. یه واسه چند تا پرو پلیره. خب روز 2 بریم واسه چالش روز. ببینیم چالش روز چیه. واقعا چالش کار کننده و سخت. آره چالش روز دوم یه امروز تا چالش روز بعد فقط تا آخر روز وقته. ببین اینو کفش من اصلا خیسه، جورام هم خیسه. با این اوضاع آب و هوا فکر نکنم بتونیم مثلا همچین کاری کنیم. بچه‌ها قراره بارون بیاد و خیلی آتیش نیاز داریم، خیلی چوبای ضخیم نیاز داریم و اینکه من دارم چوبا رو اره میکنم. هانیزم میبینیدش، هانیز در حال آوردن هیزاب. هر چیزی میذارم تو این آتیشه میسوزه، پودر میشه، هیچ چیزی نمیمونه. من نمیفهمم این آتیشه چجوریه داستانه. بریم اول به نظرم چالش روز دوم با هم ببینیم. فقط هر چالشی باشه ما تو این بارون چجوری اجرایش کنیم. قبول نداری؟ چالش روز 1. امروز تا چالش روز بعد بدون باشی رو دیر میخوندی. امروز تا چالش روز بعد بدون کفش و جوراب سر کنید و فقط اجازه دارید از وسایلی که در طبیعت پیدا میکنید برای خودتون کفش درست کنید. 10 امتیاز. حالا 2. از جانوران و حشرات اطرافتون عکس بگیرید. جانورها نباید تکراری باشن. بابت هر جانور 2 امتیاز بهتون داده میشه. فقط تا آخر امروز وقت دارید. خب آردی ما 4 امتیاز گرفتیم چون میگه که از جانورها و حشرات. من تو خودمون جانوریم. اینم میشه. من تو عکس میگم دارم. خیلی سخته بدون کفش و جوراب تو این بارون واقعا نمیشه. نگه که برای خودمون یه کفش بارون هم اومده اصلا افتضاح. بارون اومده جونورا رفتن. جونورا کجامون پیدا کنیم؟ جونور بچه شاید باورتون نشه مگه بخوام اینجا جونور عکس بگیرم فقط میتونم پشه عکس بگیرم. یه چیزی بارون اومده تا یکم دیگه اگه بارون قطعه حلزون میاد بیرون. کلی حلزون مختلف میتونیم پیدا کنیم. میتونیم بخوریم؟ چی؟ حلزون؟ آره. ما که نمیتونیم بخوریم. آره درست میکنیم حلزون هم میخوریم. نه اینقدر مریضم صدا در نمیاد. ای وای دستکشم سوخت. بودو ولی امشب خیلی بده. امشب از اون شبای بده. همه چی خیسه. ما خیسیم. جامون هم خیسه به خاطر همین اسم چی بود؟ خزه مزه هایی که زیرمونه. دیگه چی؟ لباس هامون هم خیسه دیگه قاعدتا. اگه تا آخر روز اینجوری بارون بیاد کیسه خوابمون خیسه. سردمون میشه فاجعه. خیلی میخوام برم تو من گرسنه خوش نشه. من حرف نمیزنم. داره کار دیگه میکنم. باید بریم سعی کنیم ماهی بگیریم. نمیشه که الان. چرا؟ الان نمیشه. احساس میکنم بارون میاد نمیشه. ترشه خیلی. بهتر از هیچیه. من واقعا دارم سعی میکنم خودم رو سیر کنم. و تو ترشی؟ بیا در من زد ترشه آره ترشه. یعنی آتیش چقدر درد سر داره واقعا. 10 تا چوب میذاری یه دقیقه میشینی بعد میبینی چوبا نیست. خیلی چوباش عجیبه. اصولا چوبا میمونه یکم. این سری خاکستر میشه. نمیدونم چرا. بریم ببینیم که چیکار میکنیم. بچه ما الان توی پناهگاهمون دراز کشیدیم و من دلم شدیداً هوس نون و پنیر و خرما کرده. آرمان تو چی؟
الان دلت چی دلم میخواد؟ پنیر و نون پنیر خیار گوجه با چای شیرین. پنیر لیقوان تبریزم باشه جان دیگه هیچی دیگه. ببین من نون و پنیر و خرما با چای شیرین. وای بعد تازه یه روز از این چالش گذشته. بعد میدونی خب همون حکم الان یه پرس کوبیده رو داره برام. دقیقاً به خدا. مثلا من حاضرم 100 یورو پول بدم ولی خب یه چمچین غذا الان به من بدن. دقیقاً خیلی حال میده اگه بیام. ببین بعد مثلا این چیزای طبیعیه که آدم هر روز داره، مثلا غذا چه میدونم نون پنیر، ولی باز میبینید تو شرایط اضطراری چقدر خوبن. من دلم یه پشه خوشم میخواد. بالاخره رسیدم به محل شنام. البته محل شنام من اینجا نیست بلکه اینجاست و امروز روز دومه. الان وقتشه که من بالاخره یه دوش بگیرم. خدایا خودت بهم قدرت بده بتونم این 5 روز توی طبیعت زندگی کنم. بچه‌ها مهران رفته که شنا کنه اونوره. ببینیم با چی مواجه شدم. شورتش رو گذاشته اینجا. تو نمیگی ما اینجا نماز میخونیم؟ شورت رفته اونجا شنا کنه. منم آتیش رو نگه دارم شعله‌شو. بعد با این سر مواجه شدم. پشمام ریخیو. ولی خب همینه دیگه، طبیعت میای همینه، باید از همه چی استفاده کنی. شورتت خیس میشه، لباست خیس میشه، جورابت، هر چی که خیس میشه باید بذاری کنار آتیش. چی یه بار دیگه؟ هیچی اضاف نداریم ما. هیچی اضاف نداریم. شورت، تیشرت، شلوار. ما فقط خودمونو داریم و خدای خودمونو این طبیعت. شورت مهران رو من چجوری خوش میکنم خدا وکیلی. خب همون هم گرفتم و آرمان مشغول کباب کردن شورت من. دیگه چیزی نداریم بخوریم، مجبوریم با شورت شروع کنیم. از کشاش شروع می‌کنیم. و بچه‌ها من این زیر هیچی فام نیست. از اینکه حموم کردم یه احساس خیلی خوبی بهم دست میده. حالا با اینکه من موامو نشستم، چون که سر شستن الان تو این شرایط موها رو شستن واقعا دیوانگی. سرما میخورم به احتمال خیلی زیاد، هوا خیلی سرده. ولی از یه طرف احساس شادابی دارم، ولی از یه طرف چون که شورت ندارم حس خیلی بدیه. من از بچگی متنفر بودم از اینکه شورت آدم نداشته باشه، فقط شلوار بپوشه. میدونم توی خونه شاید حال خیلیاتون به هم بخوره، ولی اینا حقیقتیه که اینجا هست و ما هم تو این سریال تصمیم گرفتیم که همه چیزو به صورت طبیعی براتون بذاریم. یعنی حتی من اگه لخت میشم میرم حمام میکنم، یه چیزی که واقعا ما اینجا انجام میدیم و همه چیز ما به صورت طبیعی براتون میذاریم. آقا بریم سمت جایی که چوب ماهیگیریمو بچه اونجا کاشتیم، ببینیم که آیا خبرنگاری هست یا نه. فکر نمی‌کنم. ضد آبه ولی میدونن که برن خیس میشه اونجا. نمیدونم برن از برن. کفشا منم ضد آبه ولی آلردی پر آبه. همین الان احساس می‌کنم رو گل دارم راه میرم قشنگ. هنوزم داره بارون میاد. الان ماهی گرفتیم. می‌خوایم با انرژی هسته‌ای چیزش کنیم. آقا پاش عکس می‌گیریم ازش، یه دو امتیاز می‌گیریم. آها راست میگی، 2 امتیاز میتونیم از ماهی بگیریم. بپره سنگین نیست؟ همون که خبری نیست. نه هیچ خبری نیست. راستی اینا خودشون جونه هیچ ماهی بی ماهی نمیتونیم بگیریم. بعد دریا امروز خیلی چیزه. من فکر کنم تو این دریا که مثلا دریا که نیست، دریاش هست چون موج داره، ماهی نمیتونیم بگیریم اصلا به جورایی. و یه مشکلی هم که داریم اینه که ما قایق نداریم. بعد یعنی اگه میخوایم ماهی بگیریم تقریبا باید بریم وسط آب که اونم نداریم. حاجی دیدی؟ اینجا رو نگاه کن، به قرآن ما اومده یه من دیدم. من یه دفعه نگاه کردم پایین علی پشمام. هولی مولی حاجی ناموسن چه نمت تور ما رو بگیره. مرده خودش اومده لب ساحل. Let's go baby. یه عکسی بگیر. عکسم باید ازش بگیریم. ای والله بنازم. بابا گناه داره. چی مرده دیگه، با چی گناه داره؟ به نظر نمیشه سرخش. اینجا چیزی آتیش روشن کنه، همه چوبا خیسه حاجی. اون خوردنی نیست اصلا، اون استخون خالیه فقط. نه گوشت من لمسش میکنم. نمیذاریم اینجا ببینیم آتیش میتونیم روشن کنیم یا نه. تو این بارون؟ ها؟ تو این بارون؟ آره دیگه. آتیش رو تو خوابت ببین ان شاءالله. همینجا میخوابی یه دونه آتیش میبینی که داره آتیش میگیره. به چخ رفتیم. نه آتیشی نه چیزی. خب فکر میخوای بزنیش. نه مش کن. نمت که بس آقا بعد ما زحمت کشیدیم اینا رو جمع کردیم. خب بگی بخور خواب. بابا مگه یه دو سه تا شب افتاد پایین بابا، حالا چرا انقدر شلوغ بازی در میاری؟
حاجی من دلم واسه اینستاگرام و واتساپ و دیسکورد و اینا تنگ شده. دلم میخوام بدونم که بچه‌ها چی من پیام دادن. چون عملا کار من با همین فضای مجازی نیست پیام میشه دیگه. ببین ولی اینجا آدم فکرش باز میشه. آره. ولی یکم فکرش بسته هم میشه. آیکالله. فهمیدی منظورم؟ آره میدونم چی میگی. آقا من یه ایده دارم. این قوطی‌ها رو خب دیشبم نخوابیدم. گوش کن. 40 دقیقه. من خودم شاید رو هم مثلا 3 ساعت خوابیدم. تو همه رو خواب بود. صبح پا شده دوباره گرفته خوابیده 3 ساعت. 3 ساعت اون نیم ساعت بود. بعد نیم ساعت چه میدونم با چیزی تعریف کردم، نیم ساعت خاطره تعریف کردم، بعد میگم علی اینم جواب نمیده خواب. ببین من اوکی من میتونم ببین مثلا آدم آلردی هر ساعت میخوام فکر کنم 3 ساعتش خوابیدم. ما که ساعت نداریم که دقیقاً بهتون بگم، ولی حدودی داریم میگیم. ولی واسه دستشویی من ایده واسه دارم اینه که اینو پر از آب بکنیم و به دستشویی و مثل شیلنگ استفاده کنی ازش. ها نظرته؟ نه بابا علی بیخیال اینو خیلی استفاده میکنن. خیلی سختی نیست. بابا مثل توالت ایرانی. اوه علی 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 بیا عکس بگی. علی بیا عکس بگی. علی بیا عکس بگی. عنکبوت بیا بیا بیا. بجام بابا. بابا بزنم شوهر تو. دیگه سیاه شد چرا؟ بگی. شما ناراحت کردی. گرسنمه خوابم میاد. سر نداره این سختی هستش که تو رو مرد میسازه که بابا بازم روتیت شدیم بشر. بابا چند روتیت حقیقت دیگه. هر 1 ساعت یه بار روتیت میشه. بابا سلطان قرآن مجید من انقدر دوست داشتم تو این شرایط سخت قرار بگیرم. گوش کن یکی اگه تو شرایط خیلی آسون به دنیا بیاد خب همیشه واسش فهم شده باشه توی مسائل و وضعیت خیلی سختی قرار داشته باشه کم میاره. ولی یکی واقعا اگه سخت تلاش کرده تو زندگیش از بچگی تو الان چی اتفاقی میفته این چیزا واسش سوسول بازیه. تکبیر. با دهن پاشو بریم یه پوشاپس بزنیم. پاشو تنها اینجا نشستی هیچ کاری عملا مثبتی انجام نمیدی. کالری مصرف نکردم که بخوام پوشاپ مصرف. بابا پاشو بیا چند تا پوشاپس بریم. بزن من نگاه میکنم. دیروز من 5 تا رفتم. ما رفتیم اون طرف شاخه رو برداریم بیایم اینجا کلی تور کشید. کلی انرژی من مصرف کردم. چه برسه به پوشاپس. برو بریم. 1 2 3 4 ببین بیش از 10 تا میتونم بزنم. رکورد 40-50 تا هست. ولی الکی مصرف نمی‌کنه انرژی. خب صبحانه خود را خوردیم و اینکه میخوایم بریم چالش‌ها رو انجام بدیم. حشرات که نمیشه برای اینکه بارون اصلا نیستن. فقط میمونه همون چالشی که توی طبیعت و بدون کفش جوراب راه بریم تا فردا که ما میتونیم که با چوب ببینیم میتونیم دمپایی درست کنیم یا نه. حالا یه نکته ما الان مسواک نزدیم دیگه، مسواک نداریم. بعد اینکه من زغال آوردم همطوری که میبینی قیافشو گفتم زغال اصلا رفت تو خودش. زغال آوردم همطوری که میبینید و اینکه میخوام تست کنم. حالا میخوام این کارو کنم. میگم با زغال میتونی دندوناتو. آره نه آره. بعد میدونی چیکار میکنم؟ زغالو میکنی؟ من نمیکنم. زغالو برمیدارن میخوام تست کنم دیگه. خب بسته دیگه. نکن وای دهنتون وای اینا همه بشه. اینا یه روزی رم که روزی اینجوری با دستت بکشه. وای خدا ایگار داری خون میاری باید نشد دیگه تمیز شد. قال میدم جا که چیزی نخورده تمیز بخور. به خدا پاک نمیشه دندونات هم سیام. چقدر باحال شبیه چیز شد. نگاه اختاپوس میاد حمله میکنه. حالا واقعا ببین بعدش تمیز شد یا نه. یا ما هم تست کنیم.
دیدید یه روز مسواک نمیزنی یه جرمی میبنده؟ آره اصلا جرمه رو حس نمی کنم، دهنم حس تمیزی داره و اصلا مزه زغال نداره. بیا امتحان کن. بخواب امتحان کن، حال میده به تا. ما هیچی نخوردیم آقا، ولم کن. ما هیچی نخوردیم. میخوام طبیعت لذت ببرم. ای همین دادم یه جایی باشه بتونه جیغ بزنه. الان یکی از اون میگه خفه شو. خیلی حال داد بهمون این کارو کردن. جدی دارم بهتون میگم، یه دفعه امتحان کنین تو طبیعت بده. به این کرم اگه پیدا کنین خیلی خوب میشه. کرم باید زیر این خاک مکا باشه. به این ورن دم ساحله، اونجا به یه سر بزنیم. ببین به نظر کرمرما کجا میتونن باشن؟ کجا کرمشون میریزه که برن اونجا؟ تو مثل یه معجزه بودی. خدا چه نری دیگه توی مرداب لجن. بیا اینجا اتفاقا قورباغه است. بیا اینجا اتفاقا قورباغه است. بیا بابا بیا حاجی، لجن نیست. بیا بابا بیا، من دارم میرم. چقدر میترسی بود. بیا این چیزی نیست. بیا حالا بریم بالا و پاش میایم پایین دیگه. بیا من نمیدونم چه خبره، بریم اکتشافات دیگه بابا. نمیشه همش توی منطقه بمونیم بعد بریم منطقه دیگه حاجی پیدا بکنیم. همشون شاید همه بارون مثلا قطع شد و ما از اینا پیدا کردیم. اینا میتونستیم دیروز خب بزنیم بالا سرمون، اصلا اونا رو اینه اونجا اون خیلی بهتر بود، ولی خب دیره دیگه. ما سقف آلردی ساختیم و احتیاجی نداریم. حالا شاید ببریم یه تیکه پایین که مونده رو بتونیم با اینا حالا خورشون بکنیم. اینو با اره اگه بزنیم بهتر بود، خیلی سخته. با زخمی نشدم. بیا حاجی اینو بزنیم بالا سقفم. شانس آوردم حاجی، من خودم زخمی نکردم. این بالا اصلا خیلی عجیب و غریبه، خیلی محوطه اینجا بازه، یا اینکه آدم اومده اینجا رو کنده یا اینکه طبیعی. نگاه کن دیگه درخت‌ها هم صاف بریده شده. آره فکر کنم همشون. آره دیگه انسان ها اومدن اینجا خود کندن دیگه. حتی این دلیل بوده اومدن کندن. بگی تا نرفته گرفتم ازش. آها 12-13 این گرفتیم. چی سوسک؟ آره نه بچه معلومه اینجا. اوه بابا نزن خب من این شاخه در واقع حملش میکنم بریم سمت مبدأمون و کنم برگردم سمت خونه دیگه. گرزی حمال. اوکی اینم از این. الان آجی چقدر پشه زده. نگاه کن منو، پشه چقدر زده به پشونه. 1 2 3 4 5 تایی زده، 6 تا 7 تا رشته کوه زاگرسه الان. آخه من یه روز زیر یه درخت بودن به مدت 10 دقیقه بعد 5-6 آجی لب گردن زدن همینطوری. اینجا تو باید زده دایی. آره پیشونه فقط داره میسوزه پسر. این پایین یه دونه برکه داره، بعد الان بارون میاد. البته حشرات نیستم ولی گفتم بذار برم ببینم که حشره چیزی هست که بتونم ازش عکس بگیرم. خیلی سخته حشره پیدا کردن اینجا. کاش میگفت مثلا قارچی یه چیز اینجوری، اینا رو میشد سریع‌تر پیدا کرد. ولی بذار یه چیزی بهتون بگم، اینجاها رو میبینید چقدر خوشگله. باطلاقه، باورتون میشه کل اینا باطلاقه. بچه میخوام یه چیزی بهتون نشون بدم. جورابم سوخته، جورابم رو سوزوندم. به نگاه کنید، واقعا نمیدونم چی شد. ای من حواسم نبود با آتیش. من که سر کیسه خوابم بیرون بود از چادر خیسه. یعنی من تو این بخوابم سرما میخورم. کاش بارون قطع یا آفتابی بشه یه چیزی بشه، چون فقط باید حواسمون به آتیش باشه. ببین یه ثانیه سرمون رو برمیگردونیم آتیش اینجوری خاموش میشه. میبینین؟ باید چیز کنیم. بعد چوبا خیسه دیگه، باید حواسمون باشه چوبای خشک و چیز بذاریم، بعد خیسا رو بذاریم که خشک بشه بعد بسوزه. کاش بارون نمیومد، واقعا کاش بارون نمیومد. خیلی سردمه. اومدم یه ذره تو کیسه خواب، البته که خیسه ولی باز با این حال نمیدونم یه هایی که میکنم میاد میبینید یا نه، ولی فوق‌العاده سرده و من چون دیشب نخوابیدم الان دارم از خواب میمیرم.
احساس میکنم که یک رو بخوابم، فیفی مراقب آتیش و اینا هست، بعد پشم سر حال تر باشم. شب بخیر. خب بچه‌ها پانیز یکم وقت بخوابه، من واسه همین بلند صحبت نمی کنم. دیشب بنده خدا نتونست بخوابه، واسه همین من اومدم دارم فکر میکنم که چالش روز دوم رو چجوری درست کنیم، کفش رو چجوری درست کنیم و نیاز داریم. من نظرم اینه که مثل حسیر کفش رو ببافیم، ولی نیاز داریم به شاخه هایی که بتونیم به هم گرهشون بدیم و صاف باشن و یه جورایی خیس باشن یا نرم که بتونم خمشون کنم. من میذارم درخت‌ها رو نگاه کنم ببینم که چه شاخه هایی میتونم پیدا کنم که باشون درست کنم. بچه‌ها من موهامو فکر کنم 3 روز 2 روز باز نکردم. 2 روز باز نکردم. یه لحظه من موهامو باز کنم. دستمو یه آب زدم. وای سرم داشت زد میترک. حالا بهتره. بذار گوشامو گرمتر نگه میداره، به نظر خیلی سرده. انقدر هم لباس پوشیدم زیپام بسته نمیشه. یکم از این چوبات پیدا کردم، بعد قسمت اضافیشو زدم. حالا میخوام ببینم که میشه مثل حسیر باشون کفش درست کرد یا نه. و برای روی کفش حالا دمپاییمونم قراره که از برگ استفاده کنم، اگه پیدا کنم برگای بلند. و همین دیگه، اینو خواستم بگم. من هرچی سعی کردم حسیر درست کنم نشد واسه کفش، واسه همین گفتم شاید با چوب بتونیم درست کنیم. اول این هیزما رو درست کنیم، هیزم داشته باشیم چون بارون میاد، آتیشمون هم داره خاموش میشه دوباره. پانیزا میبینید در حال یخ زدن. کل لباساش خیس، همش خیس، واقعا دارم یخ میزنم. و اینکه رفتم یه 10 دقیقه بخوابم، فقط دماغم یه تیکش بیرون بود، دوباره پشه زد. من واقعا فکر کنم این چالش رو فقط به خاطر پشه ول کنم برم، جدی میگم، چون پشهاش نیششون عادی نیست. حالا یه چیز جالب‌تر بهتون بگم، منو پشه نزده حتی یه دونه. حس چیه؟ حس خوشحالم که تو رو نزده، ولی ناراحتم که اینقدر صورتمو زده. و این از این پشهاییه که جوش خوب قراره نشه، میدونین چی میگم؟ و اینکه چوبا خیسه، آتیشمون هم نمیگیره و انقدر سرده که ما باید آتیشمون رو روشن نگه داریم. یعنی فکر کنم امروز چالش رو خیلی نتونیم بریم. چالش امروز ما شخصا اینه که آتیش رو روشن نگه دارید و زنده بمانید. و الان شاید یه نمیدونم چند دقیقه یه ساعتی حتی الاف داریم اینجا داریم نمیچرخنده، هیچ کار نمیکنه. یه حداقل یه کار مفیدی انجام بدیم. فقط نمیدونم یه حرکت خاصی بزنیم. من منظورم اینه که یه چیزی اینجا سازه بسازیم، ولی پیشنهاد خیلی خوبی دادیم، بریم با هم دیگه نون کبابی‌ها رو بازی قدیمی انجام بدیم. بابا بلمون پاشو بیا بابا، پاشو بیا حاج، اونجا نشستی فقط، پاشو بیا. یا بابا چیل چیه؟ تو الان چیراتو تو دوره کودکیت انجام دادی، تو الان جوونی، بعد تا حدی که ممکنه چی کارمار کنی. بجام خب بیا بندی دو قول بازی کنیم مثل شیر. اسمش اول درسته دو قول. ما اینجا پرچم زدیم، ما پرچم سبزها، نه پرچم دوم. این مسیر باد حاجی میتونه دریا بره. ما که حالا خیلی اوضاعمون خرابه، داریم مریض میشیم. امینم گوش درد داره، گلو دردم داریم. چالش روزم خودتون دیدید، باید کفش مفش درست کنیم که واقعا نمیتونیم. نمیتونم اجام تکون بخورم. آره اصلا اوضاع خیلی خرابه. کلا چالش اینجوریش خوبه که اصلا کلا چالش رو در مبنای این ساختیم که بعد سلامتی اول باشه. اگر سلامتی اول نباشه باید از چالش خارج بشیم متاسفانه، و با این صفات دیگه ما قراره از چالش خارج بشیم. ساجی من زنگ میزنم واسهشون که دیگه بیان دنبالمون. آره اوکی آقا، ما گیواب میکنیم دیگه. این گوشی منه و برامشو وا کن دیگه. حاجی پلمش باید با چیز باز کنم، تبر. اینم از پلم به گوشی و دیگه قاعدتا ما همین الان که پلم به گوشی رو باز کردیم از چالش
حذف شدیم متاسفانه. به خاطر اینه که دیشب خیلی خیلی کار کردیم، بعدم ویتامین نرسیده، نمیدونم برای چی. خب دوستای عزیز داریم میریم، یکی از گروه‌ها گیواب کرده و باز بریم دنبالشون. ما توی این تایم حالا گروه اول که انصراف داده بودن داشتیم وسایل آماده می‌کردیم بریم سمتشون. گروه دوم هم توی همین تایم به ما خبر دادن که انصراف دادن، وسایل‌ها رو آماده کردیم دیگه و بریم سمت لوکیشنشون. دو تا گروه دونه دونه برداریم و بیاریمش. همه چی خوبه بچه‌ها؟ عالی. داداش بد نی ولی من نابود شدم. گوشم نمیشنوه، گوش سمت راستم هیچ نمیشنوه، پای چپم داغون شده زانو. خوبی تو؟ من که اوکی. برو یک حرکت می‌کنیم، یعنی ثابت کنیم این پشت هم اینو اصلا بگیری. اینو کجا بعد بری جلوتر راه بدی. بیا پاتو بعد بزنی. خیسه پاما. مهمه دیگه، خیس شده دیگه. اوکی. خیسه دیگه. چرا کامل معلومه. میدونی چیه؟ من دیشب دقیقا اونجا چون که داشتیم کشیک میدادیم دوربین روشن نبود، قشنگ همونجا داشتیم کشیک میدادیم که آقا خاموش نشه این آتیشمون. بعدن من قشنگ داشتم با لامپ نگاه میکردم، یهو دیدم آجی یه چیزی رد شد، قشنگ من روش گرفتم، یه 3 ثانیه نگام کرد رفت. من احساس میکنم حالا نمیدونم آهوی شاه بوده چیزی بوده. من اینو بلند کردم گفتم ببین امین من یه چیزی دیدم بعدن گفت که نه حاجی این بگی بخواب مشکلی نداره، ولی خب از نظر من ریسک کردیم واقعا، دیشب خوابیدیم ولی خدا رو شکر چیزی من نشد حداقل. آب دیگه فقط آب کامل با استرس اومدیم با سرعت تمام سمتتون که برسیم بهتون و مشکل مثل همیزا بعدی پیش نیاد. دیگه نایی نمونده بود واسم. آره چهرهت مشخصه مریضی. یعنی نگاه بکن اینجا رو نگاه بکنید قشنگ اینجا نگاه کن چقدر پشه زده، نگاه بکن الان بزن گوپرو که در بیارم نگاه کن اینجا رو ببینید تمام صورتت شده مثل کمر بزن. نه کف سرم هم زدن، کف سرم هم دقیقاً همونجوری دست اندازی. خب قهرمان‌ها رسیدن به ساحل. خیلی خوشحالم بچه‌ها که اتفاق بدی براتون نیفتاد. خب ولی تا همین جای این چالش هم که بودید خودش خیلی زیاده، یه شب تا صبح تو سرما و بارون. آره. حیوانی که اومده بود بالا سرمون معلوم نبود چی بود که همین که داریم نفس میکشیم پرنده بوده. شوکش باقیه. اصلا تو گو قناری. ولی ریسک کردیم آقا. قشنگ بهش گفتم امین ببین من یه چیزی اونجا دیدم. قشنگ تو چشم نگاه کرد گفت ولش کن حاجی ولش کن بگی بخواب. خسته حاجی به فنا میریم بیا بریم. ولی واقعا ریسک کردیم که خوابیدیم. من که بهش گفتم ببین بیا گیواب بکنیم یه چیزی اون میشه. روشن نبود ایشون خروپاف کرد فکر کنم یه خرس بغل. نصف شب جدی دارم میگم. بلند شدم بیدارش کردم پاشو خروپاف نکن.